هر روز از این میترسیدم که کسی بخواد در خونه رو باز کنه و منو پیدا کنه. من و لیلا خیلی با هم صمیمی شده بودیم. اصلا فکر نمی کردم که کارم به اونجا برسه و رابطمون اونقدر عمیق بشه. منی که لیلا رو به چشم همسر برادر خودم نگاه می کردم. من و سعید از بچگی با هم دوست بودیم. اما حالا وضعیتم طوری بود که به هیچ چیزی فکر نمی کردم. نه رفاقت چندین سالمون، نه وجدانی که داشتم. اصلا نمیخواستم شرایط اون لحظه‌مو داشته باشم. کسی که از پشت به دوستش خنجر میزنه و خیانت میکنه. اصلا نتونسته بودم بر روی احساسم غلبه کنم و برای خودم از این بابت تأسف میخوردم. من و سعید اونقدر با هم دوست بودیم که دیگران مثال برادر رومون میزدند. حتی خانواده هامون هم با هم اونقدر رفیق بودند که رفت و آمد خانوادگی داشتیم. ما هر روز با هم میرفتیم دختربازی. جلوی دبیرستان دخترونه وای میستادیم تا بتونیم مخ دخترها رو بزنیم. بعد از اونم یه مقدار تو شهرمون دور میزدیم و خسته میشدیم و برمیگشتیم خونه هامون. خلاصه هر روزمون به این شکل شب میشد. یه روز جلوی یکی از این دبیرستان‌های دخترونه سعید از یه دختری به نام نگار خوشش اومده بود. با یه نگاه عاشق این دختر شده بود. خلاصه نگاه‌های متقابل دختر هم کار دست سعید داد و دلش رو بدجوری باخت. هر جا می نشست فقط از نگار حرف می زد و تمام فکر و ذهنش شده بود نگار. با هم دوست شدن و خیلی به هم وابسته شدن. نگار هم دختر خوشگل و جذابی بود و کاملا سعید رو تحت تاثیر خودش قرار داده بود. سعید دیگه نتونست از دوری نگار طاقت بیاره و خانوادش رو مجبور کرد که به خواستگاریش برن. خانواده سعید و نگار هر دو با این ازدواج مخالف بودن، چون که هر دوتاشون سن کمی داشتند. سعید 19 سالش بود و نگار 15 سالش رو تازه تموم کرده بود و اونقدر دوتاشون همدیگر رو دوست داشتند که از هر دری وارد می شدند تا به هم برسند. حتی لب به غذا نمی زدند. کارهایی می کردند که پدر و مادراشون دلشون بسوزه. اما نتونستند از هیچ طریقی رضایتشون رو جلب کنند. حتی نگار بارها و بارها به خاطر مخالفت خانواده‌اش تصمیم گرفت خودشو از بین ببره. اما بازم هیچی به هیچی. آخرشم سرنوشت بچه ها رو از هم جدا کرد. خانواده سعید براش از اقوام دورشون دختری رو انتخاب کردن و سعید رو به ازدواج با اون در آوردن. لیلا دختر خیلی زیبایی بود، اما پدر و مادرش رو از بچگی از دست داده بود و با خواهر بزرگترش زندگی می کرد. سعید بعد از ازدواج دیگه اخلاقش عوض شد. اصلاً مثل قبل نبود. گوشه گیر شده بود. مدام لباس مشکی تنش می کرد. از ازدواجش با لیلا اصلاً راضی نبود و دلش فقط پیش عشق خودش بود. اما شرایط طوری ایجاب کرده بود که باید به زندگیش با لیلا ادامه میداد. لیلا دختر خیلی حساسی بود و خیلی هم سعید رو دوست داشت. تمام کارها و رفتارهای سعید رو زیر نظر داشت و حتی دلیل اینکه سعید چرا همیشه تو خودش بود رو بارها و بارها ازش پرسیده بود، ولی جوابی نگرفته بود. لیلا حتی تو دور همیهای خانوادگی بیکار نمیموند و از هر کسی که یه فرصتی پیدا می کرد طرح صمیمیت می ریخت تا ذره ای از این حال و روز سعید سر در بیاره، تا اینکه بالاخره موفق شد و یکی دو نفر بهش گفتند که قبل از ازدواج سعید با دختری عشق و عاشقی داشتند، اما خانواده هاشون اجازه ندادند و الان سعید به این حال و روز افتاده. لیلا دیگه متوجه همه چیز شده بود، اما همه سعی خودش رو می کرد تا حال دل همسرش رو تغییر بده. لیلا دختر فهمیده‌ای بود و درک بالایی داشت، اما دیگه اجازه نمیداد که سعید با دوستش که من بودم رفت و آمد کنه. شاید فکر میکرد
چون من هنوز ازدواج نکردم و از دوستای نزدیک و قدیمی سعید بودم، شاید خاطراتش رو براش زنده نگه دارم. از رفاقت شوهرش با من میترسید. نکنه زندگیشون رو تحت تاثیر قرار بدم. اونقدر برای سعید سخت گیری می کرد که بنده خدا رو از زندگی کردن با خودش زده کرده بود. سعید از سر اجبار با لیلا ازدواج کرده بود و دیگه نمیتونست رفتاراش رو تحمل کنه. لیلا وقتی دید اینجوری بیشتر داره به زندگیش آسیب میزنه، سعید رو یه مقدار آزادتر گذاشت. از محدودیت درش آورد. اما بازم ته دلش نگران بود و از هر طریق رفت و آمد سعید رو کنترل میکرد. یه چند سالی از ازدواجشون گذشت و لیلا برای اینکه بخواد بیشتر از کارای شوهرش سر در بیاره، با منی که دوست نزدیک سعید بودم صمیمیتر شد و حتی منو به عناوین مختلف واسه شام و نهار به خونشون دعوت میکرد تا از طریق من بیشتر بتونه شوهرش رو کنترل کنه و اگه سوالی تو ذهنش بود بتونه راحت تر از من بپرسه و یه جورایی از زیر زبونم حرف بکشه. بعد از یه مدتی که خونشون رفت و آمد داشتم، سعید بهم گفت لیلا باردار هستش و منم میخوام یکی رو تو مدت بارداری لیلا صیغه کنم تا خودم از تنهایی در بیام. من که همش فکر میکردم این قضیه رو داره شوخی میکنه. بهش گفتم حرف زدن در این مورد اصلا درست نیست. سعید که واکنش منو دیده بود سریع خودش رو جمع و جور کرد و گفت آره واقعا درست نیست. بعدش دیگه ساکت شد. بارداری لیلا رو بهش تبریک گفتم و در مورد کارمون صحبت کردیم. تو کل اون روز به حرف سعید فکر می کردم. از این مطمئن بودم که اصلا علاقه‌ای به همسرش نداره، ولی بازم می گفتم واسه خودش یه چی پرونده، ببینه من چی میگم. هر چیز زمان جلوتر می رفت. منم رفت و آمدم به خونشون رو به خاطر شرایط لیلا کم کرده بودم. و اگر هم قرار بود من و سعید همو ببینیم، بیرون قرار میذاشتیم و با هم می بودیم. تو اون مدت که لیلا باردار بود، رفتار و حرکات سعید هم تغییر کرده بود و لباس پوشیدنش هم عوض شده بود. سعیدی که هیچ وقت لباس روشن تنش نمی کرد، الان همش رنگ‌های روشن می پوشید و همیشه خندون و شاد بود. انگار انرژی مضاعفی بهش تزریق شده بود. از نظر روحی خوشحال بود. اینا بود که منو به شک انداخته بود. این سعیدی که من می دیدم همون سعید چندین سال قبل بود که با نگار دوران عشق و عاشقیشون رو سپری می کردند. گاهی اوقات ذهنم درگیر رفتاراش می شد. اما بازم خودم رو راضی می کردم که فکرم اشتباهه. فکر حرفی می افتادم که سعید چند وقت پیش بهم زده بود. حتی پدر و مادرش و خود لیلا هم این تغییراتش رو احساس کرده بودند. ولی همشون فکر می کردن که چون داره پدر میشه این حالتها رو داره و از ذوقش هستش. منم دعا می کردم که فقط همین باشه و دلیل دیگه ای نداشته باشه. چند ماهی از به دنیا اومدن بچهشون گذشت. سعید هنوز همون حال و هوا رو داشت. یه روز صبح دیدم شماره ناشناسی روی گوشیم افتاده. جواب دادم و دیدم همسر سعید لیلا هستش. خیلی تعجب کردم که به من زنگ زده. لیلا بعد از یه سلام علیک معمولی ازم خواست که به دیدنش برم. فقط مدام میگفت حتما بیا، کار مهمی باهاتون دارم. منم چون میدونستم اون ساعت از روز سعید سر کارش هستش و خونه نیست، از رفتن امتناع کردم. اما اون مدام اصرار میکرد تا اینکه دلم شور برداشت که نکنه اتفاقی واسه بنده خدا افتاده. خلاصه راضی شدم و سمت خونشون حرکت کردم. وقتی رسیدم دیدم از شدت گریه زیادی چشماش برم کرده. تا وارد شدم و نشستم شروع کرد به گریه کردن و بهم گفت اگه زن دیگه‌ای تو زندگی سعید هست لطفاً بهم بگو. من دوست ندارم سعید رو از دست بدم و بچم رو بدون پدر بزرگ کنم. منم که از همه جا بیخبر بودم،
قسم خوردم که از چیزی خبر ندارم. الان دارم از زبون شما میشنوم. لیلا گفت مدتها هستش که تغییراتی در سعید احساس میکنم و بهش مشکوک شدم. فکر میکردم این تغییرات به خاطر پدر بودنشه. اما دیدم اشتباه میکنم. سعید اصلاً برای بچه هیچ تمایلی نشون نمیده. بهش شک کردم که نکنه این همه تغییر دلیل خاص دیگه ای داره. یه روز با ماشین یکی از دوستام سعید رو تعقیب کردم. همون روزی که به هم گفت شب شیفته و سر کار میمونه و خونه نمیاد. با کمال ناباوری دیدم وارد یه آپارتمان شد. وقتی که از همسایه ها پرسجو کردم به هم گفتن که 9 ماه هستش که یه زن و مرد جوونی تازه اینجا ساکن شدند. مرد اسمش سعید و خانم اسمش نگاره. همون لحظه عکس سعید رو بهشون نشون دادم و همشون تاییدشون کردند. وقتی که اینا رو لیلا داشت برام تعریف میکرد چشمام از تعجب گرد شده بود. انگار زبونم قفل کرده بود. تو دلم گفتم اینا چجوری همو پیدا کردند و با هم هستند. تمام اینا رو با گریه برام تعریف میکرد. منم بهش گفتم شاید باورتون نشه ولی همه اینا رو تازه دارم از زبون شما میشنوم. اصلاً در این موارد یک کلمه هم بهم که صمیمی‌ترین دوستش بودم نگفته. از اون روز به بعد من و لیلا بیشتر با هم صمیمی شدیم. اون به خاطر اینکه از طرف من بتونه خبری از سعید داشته باشه این صمیمیت بینمون رو حفظ می‌کرد. اما واقعا سعید تو صحبت‌هاش با من حتی کوچکترین حرفی هم نمی‌زد و از رابطه‌شون با نگار چیزی نمی‌گفت. لیلا هر روز به هم زنگ میزد و ازم میخواست که برای درد و دل کردن برم پیشش. منم که دلم براش میسوخت قبول میکردم. اما اصلا نمیدونستم این رفت و آمدها و درد و دل کردنها کار دستم میده. یه روز که برای صحبت کردن پیش لیلا رفته بودم، وقتی که با گریه برام درد و دل میکرد بغلم کرد و منم که فکر میکردم این کارش به خاطر ناراحتی بیش از حده، سعی میکردم که فقط دلداریش بدم. لیلا تو چشمام نگاه کرد و گفت که خیلی وقت فکرش پیش منه و تو دلش نشستم و بهم وابسته شده. با این حرفش شوکه شدم. آخه مگه میشد؟ اون زن تنها رفیقم بود. من فقط برای دلداریش میومدم اینجا. ازم میخواست همیشه کنارش بمونم و ترکش نکنم تا اونم بتونه به عنوان یه مرد به من تکیه کنه. اولش فکر کردم به خاطر فشارهای روحیه که بهش تو این مدت وارد شده داره این حرفها رو بهم میزنه. اما با گذشت روزها به خاطر خوشگلیش و مهربونیش منم بهش عادت کردم و وابسته شدم. دیگه به چیزی فکر نمی کردم. انگار ارادم رو از دست داده بودم. لیلا زن جذابی بود. وقتی متوجه شده بودم که چی به سرم اومده و اون زمان که باهاش رو تخت بودم، وقتی که سعید به بهانه شب کار بودن پیش نگار بود و منم از فرصت استفاده می کردم و می رفتم کنار لیلا، دیگه برام مهم نبود که اگه سعید بفهمه چی میشه. خودم هم دیگه دلم نمیخواست لیلا رو از دست بدم و هم نمیتونستم تو اون شرایط سخت روحی لیلا رو تنها بزنم. هر بار که خودم رو نصیحت میکردم که از این ارتباط دست بردارم، اما بازم احساسم بهم غلبه میکرد و نمیذاشت که از لیلا جدا بشم. چند ماهی میشد که ما با هم وارد رابطه بودیم. تو این فاصله لیلا و سعید هم بحثشون خیلی بالا گرفته بود. لیلا دیگه همه چیز رو به روش آورده بود و بهش گفته بود که از کاراش و ارتباطش با اون زن خبر داره و از تمام همسایه ها هم پرسجو کرده. سعید هم که شرایط رو در این حد دید تصمیم گرفت که دست نگار رو بگیره و به عنوان همسرش علنی کنه. لیلا خانواده‌ای جز خواهرش و دامادش نداشت که ازش در مقابل سعید دفاع کنن و همه چی رو فقط به خاطر بچهش داشت تحمل می‌کرد. تا جایی که من حتی متوجه شدم
که ارتباطش با من به خاطر انتقام از خیانتی بود که سعید در حقش کرده بود. اما فکر نمی کردم لیلا حتی برای 1% هم بخواد در مورد ارتباط من و خودش به سعید چیزی بگه. یه روز که منو به خونشون دعوت کرده بود اصلا متوجه نشدم که برام نقشه چیده تا منو به سعید موقع ارتباطمون نشون بده. بعد از رسیدن من یه مدت خیلی کوتاهی گذشته بود که کلید در انداخته شد و در باز شد. سعید وقتی ما رو تو اون وضعیت دید مثل مجسمه شده بود. حتی پلک هم نمیزد. اصلا باورش نمیشد که دوستش با زنش در ارتباط باشه. لیلا وقتی سعید رو دید با همون حالت بهش پوزخند زد و گفت جواب خیانت فقط خیانت آقا سعید. تو وقتی منو نمیخواستی من چرا باید به پات میموندم و از جوونی میگذشتم؟ تازه اون لحظه فهمیدم که چه دامی برام پهن شده بود. تا سعید به خودش بیاد لباسم رو دستم گرفتم و نصف پوشیده نصف نپوشیده از خونه زدم بیرون. بعد از اومدنم صدای داد و فریادشون بلند شده بود. تو اون فاصله به یکی از دوستای قدیمی خودم زنگ زدم و ازش کمک خواستم. اونم منو تو ویلاشون بیرون شهر پناه داد. شنیده بودم که سعید خونه به خونه دنبالمه. حتی چند بار به خونمون رفته بود و خانوادم رو تهدید کرده بود. ولی من اونجا گیر افتاده بودم. میدونستم مغزش کار نمیکنه و دست به کارهای خطرناکی میزنه. مجبور شدم تا خوابیدن این جریان همونجا بمونم. بچه ها به هم خبر میدادن سعید میگه تا تو رو از بین نبره آروم نمیشه و الانم که باهاتون حرف میزنم دارم کارامو درست میکنم که برم خارج از کشور. اینجوری میدونم که دستش دیگه به هم نمیرسه. دیگه فکرم کار نمیکنه. نمیدونم چی کار کنم. برگردم و باهاش روبرو بشم یا تا آخر عمرم ازش فرار کنم. دوست عزیزم، اینم از داستان امشب. اگه تا آخر این داستان کنارم بودی یعنی درد این روایت رو درک کردی. ممنونم ازت. لطفاً لایک کن و کامنت بذار تا این صداها شنیده بشه و سابسکرایب کن چون هنوز صداهایی هست که کسی جرأت نکرده بلند بگه. اینجا صداها دفن نمیشن و من اینجا هستم تا اون رو برات روایت کنم.